رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. أبيك رحمتك اشتراط إن شاء الله. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيان فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. صدق الله الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم العظيم. وصدق رسول النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مجلس به یاد بودشان برگزاشته است. بر محمد و اهل بیت پاک محمد بلند صلوات. Gracias.
بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلت صلاة بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين ولقد زينا السماء الدنيا الشاهدين والشاهدين اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى من الأموال والأنفس والثمرات
وبشر الصابرين الذين إذا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحكم لله العلي الكبير. يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رحم الله من نادى الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. إن في خلق السماوات والآيات الجنود بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. رحم الله. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. ومهلهم قليلا. من قرأ الفاتحة مع الإخلاص ومع الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. وذرني على المكذبين إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسول. که در جنبش برآید پرچمها فرارسیدن عید سعید فیکم را و همچنان سال جدید را از برای کافه عالم مسلمین مخصوصا از برای مؤمنین و برادرانی که در این جلسه تشریف دارد و حضور دارد تبریک و تهنیت عرض میکنم که خدای تبارک و تعالی کردن این روحی سعید و بزرگ را برای همه جامعه مسلمین نیک و مبارک گرداند. بر محمد و اهل بیت پاک محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء
فمن زحزح یعنی در قدم اول بس آخری مجلس به نیابت یا به نمایندگی از برادرانی که امروز در این مجلس به خاطر یادبود از عزیزانش نشسته‌اند تشکر و قدردانی دارم از همه شما عزیزان روی سفیدان جوانانی که امروز در کنار ما بودین و تا این لحظه از برنامه ما را یاری رساندید. یک دنیا تشکر از همه شما عزیزان و همچنین تشکر و قدردانی ویژه دارم از روحانیون محترم قاریان عزیزی که امروز بسیار با تعداد زیاد و منسجم با تلاوت زیبای هر یکشان بر مجلس ما معنویت بخشیدند. یک دنیا تشکر. عزیزانی که امروز بسیار به شکل منظم، جوانانی که بسیار مرتب امروز خدمت کردند و عزیزانی که در بیرون در افطارگاه بودند و اونایی که در آشپزخانه زحمت کشیدند، ما به نمایندگی از صاحبان مصیبت از همه شما صمیمانه تشکر میکنم. تشکر یک دنیا. دوستان محترم مطرحه که عرض کردم و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، آیه های زیادی درباره اتحاد نازل شدند. من نمونه شان را خدمت شما عرض کردم. خداوند متعال انسان را فرا می‌خواند به سوی اتحاد، انسجام و اخوت. در حقیقت پایه کامیابی و موفقیت هر جامعه، پایه موفقیت و تلاش هر قشر از جامعه اتحاد است. اتحاد در حقیقت شعار نیست بلکه یک عمل است که شما برادران محترم در عمل ثابت کردیم. جید سالهای گذشته و امروز که متحدانه و منسجم در کنار صاحبان مصیبت و در هر بخش در کنار عزیزان بودیم، ایجای فخر و افتخار. اتحاد پول ارتباط است بین دلها که با هم وصل می‌سازد، دلهای جدا شده با هم وصل می‌سازد. و این اتحاد است که ما شما را با هم نزدیک می‌سازد. این اتحاد یک نیروی انسانی را می‌سازد که واقعاً هیچ قدرتی و هیچ توانی نمی‌تواند که این را در مقابلش ایستادگی کند. بیشتر از این وقت همه شما عزیزان را نمی‌گیرم، سعیم به پایانی رسیده. در اخیر باز هم از همه شما بزرگواران، همه شما عزیزان و سفیدان و جوانانی که امروز واقعا به شکل منظم و مرتب خدمت کردیم و در کنار صاحبان مصیبت بودیم. و در اخیر میخوایم یادآوری کنم از برادرانی که امروز خدمت کردن، اما رقم یادآورشون هست از چانده چقدر صاحب محترم خدابخش چقدر صاحب که امروز اینا فاتحه نداشتن و در کنار ما جوانانشان در کنار ما بودن و باقی موسیقیایی که بالاخره مراسم فاتحه نداشتن در کنار ما بودن. ما تشکری نموده و از همه از اینا خواهش میکنم که برای سر تمام همراه خود تشریف ببرند و باقی برادرایی که هر کدومشان همراه صاحب مصیبت در منزلشان بودن و عزیزایی که مراسم نداشتن در کنار ما بودن و زحمت کشیدن همراه خود سر تمام تشریف ببرند. یک دنیا تشکر از همهشون. اللهم فرح روحها و ارواح سائر المؤمنین والمؤمنات والشهداء
بصواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. الرحمن الرحیم. از همه عزیزانی که بیرون مسجد داخل صحن مسجد تشریف دارن تقاضا به عمل می‌آوریم. تشریف بیارن داخل مسجد انشاءالله آرام آرام ختم محفل و ختم مجلس را قرائت می‌نماییم. سال نو و عید فطر را خدمت همه برادران و عزیزان حاضر در اینجا و اقوام عزیز تبریک و تهنیت عرض می‌نمایم. خاصاً برادرانی که عزادار بودند و در سوگ عزیزانشان نشستند. خداوند انشاءالله اموات همه عزیزان سفر کرده ما را به اهل بیت عصمت و طهارت محشور بفرمایید و از همه عزیزانی که در برگزاری این مجلس و فاتحه خوانی و این مراسم زحمت کشیدن، تلاش کردن و سعی کردن اخذن از سرجامه‌های از بزرگان خود و بالاخص چهرات خداوند جهان سپاس و قدردانی را دارم انشاءالله همه اقوام عزیز و همه مردم ما خداوند به لطف و کرم خودش سربلند و با عزت داشته باشد. جهت شادی ارواح طیبه شهدا اموات، سربلندی و سلامتی تک تک خودتان، عزیزانتان، همه دوستان حاضر در این مجلس صلوات بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. علمنا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان وسلم تسليما كثيرا كثيرا. جهة عمر الأموات الموت جمعوا بالأخس المرهوبين منذورين. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص ومع السلام. بعد الكلام اللهم صل على محمد وآل محمد. أجركم على الله ختم المحفل. والله مهندس ايفون ايفون
شوي يوتيوب مقدر غلام مدبي شكرا لله ثابتك فوتو يا اخي يا تقدر تقدر تخبني ولا يزدي شيء طوال يوم تمخون يا نيجي بكده نيجي بيا بيا سوب نوش سلام عليكم قرفتهم قوقاية خلاص خير جرمك ماذا خدمة